کردن چپلی کباب نشان میدم. گوشت کوفته به اندازه ضرورت، آب، گوشت تازه، نوش پیاز، بانجان رومی تازه، آش تازه، نمک، روغن و مساله چپلی کباب. مواد ضروری است که ضرورت. تمام مواد چپلی کباب که بود سر هم انداختیم، گشنیش میده کردیم، نوش پیاز میده کردیم، مرچ تازه را میده کردیم، سر گوشت انداختیم، بانجان رومی و تخم گشنیج. حالا این را مکس میکنیم برای چند دقیقه تا به هم حل شود و بتونیم باسنی را اوار کنیم و چپلی کباب درست کنیم. روغن در تاوا میندازیم. چپلی کباب خود به اندازه که گوشت را کلوله کردیم اوارش میکنیم. میمانیم تا یک طرفش پخته شد و طرف دیگهش دور میکنیم. یک طرفش خوب به نظر ما پخته شده، نه طرف دیگهش دور میکنیم. چند دقیقه میترسه میمانیم پخته شد. اگر در وسط یک اندازه تفجیر سرش بزنیم پایین کنیم که این خوب خود اوار کنه که خوب پخته شد و مغزش خوب بهتر. علاقمندان آشپزی چپلی کباب خود درست کردیم. ببینید که چه خوب ناسک و مقبول آمده و میمان ها میجا داره. میگه واو. چپس هم در سایتش مانده. نان خشک و چتنی بر دکوریشنش میتونیم پیاز، لیمو، گشنیج تازه و نانا اد کنیم. نوش جان.